فضیلت حضرت صدیقه کبری سلام الله علیها همه مسلمین متفقند، شیعه و سنی ندارد. در کتب اهل سنت و شیعه این حدیث آمده است که فاطمه سیدت نساء اهل الجنه، این بالاتر از سیدت نساء العالمین است. سرور زنان بهشت. در بهشت کیا هستند؟ برترین زنان، برجسته ترین زنان، مؤمنترین زنان، مجاهدترین زنان، زنان شهید، اونهایی که خدای متعال در قرآن از آنها با عظمت یاد کرده است. همه اینها در بهشت جمعند. اون فاطمه زهرا سلام الله علیها سیدت نساء اهل الجنه، خیلی مقام والا و بالایی است. درس شجاعت، درس فداکاری، درس زهد در دنیا، درس معرفت آموزی و به معرفت رو انتقال دادن به اذهان مخاطبین و دیگران در مقام معلم دانشور بشر قرار گرفتن، درس‌های فاطمه زهرا سلام الله علیها به همه بشر.